سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد مصرف سیب زمینی قرمز و شیرین و همینطور نقش گلوتن در درمان پروستات ویدیو رو براتون تهیه کرده ایم و همینطور در این ویدیو جوابگوی سوالات زیر هم خواهیم بود. آیا سیب زمینی شیرین برای پروستات مفیده؟ آیا گلوتن گندم مثانه رو تحریک میکنه؟ آیا هویج به پروستات کمک میکنه؟ کدام غذاها روند رشد پروستات رو سریعتر می کنند؟ چه غذاهایی به کاهش تکرار ادرار کمک می کنند؟ آیا زنجبیل برای پروستات مفیده؟ نقش و خواص خیار بر پروستات چیست؟ چطور موز به کاهش پروستات کمک میکنه؟ چرا پروستات در شب متورم می شود؟ کدام میوه‌ها برای بیماری عفونی مثانه مفیده؟ راه‌های علمی و افزایش ادرار کدامند؟ لطفاً تا پایان ویدیو با ما. اما آیا سیب زمینی شیرین برای پروستات مفیده؟ محققان توصیه کردن خوردن 3 سیب زمینی شیرین رو در رژیم غذایی خودتون قرار بدید. یک مطالعه اسکاتلندی برای 900 مرد نشان داد که سیب زمینی شیرین دارای بالاترین سطح لیگنان بوده. در واقع وجود لیگنان در خون خطر ابتلا به سرطان پروستات رو 60% کاهش میده. سیب زمینی شیرین به روشی مشابه سیب زمینی معمولی خورده می شود. می توان آن را پخته شده به صورت پوره یا به سوپ و سبزیجات اضافه کرد و یا همراه خورشت ها و دلمه ها مصرف کنید. آیا گلوتن گندم مثانه رو تحریک میکنه؟ گلوتن باعث التهاب و تحریک مثانه میشه. بنابراین کسانی که گلوتن موجود در گندم و نان آردی رو مصرف میکنند با حذف گلوتن از رژیم غذایی خود به کاهش علائم کمک میکنند. در اینجا برخی از مواد غذایی وجود دارند که در مثانه نقش بیش فعال دارند و باید از آنها اجتناب کرد یا آنها را محدود کرد. در اینجا برخی از مواد غذایی رو نام خواهیم برد. برخی از این مواد عبارتند از شکلات، غذاهای ادویه‌دار، مخمر نانها، مرکبات و آب میوه، شیر و فرآورده شیر، نوشیدنی‌های الکلی، نوشیدنی‌های گازدار، نوشیدنی‌های کافئیندار، نوشیدنی‌های تقویت انرژی، شربت ذرت، توت فرنگی، طعم دهنده ها و مواد نگهدارنده های مصنوعی، شکر، پیاز خام و سس می باشد. آیا هویج به پروستات کمک میکنه؟ برخی از مطالعات ارتباطی بین آلفا کاترون، ماده مغذی هویج و کاهش خطر موجود در سرطان پروستات دادند. مطالعات ثابت کرده که خوردن یک هویج متوسط در روز و یا نوشیدن آب هویج تازه برای سلامت پروستات بسیار مفید می باشد. کدام غذاها التهاب مثانه رو سریعتر می کنند؟ مواد غذایی که باعث تحریک مثانه میشن عبارتند از قهوه، چای و نوشیدنی های گازدار حتی بدون کافئین، الکل، برخی از میوه های اسیدی مانند پرتقال، گرفت، لیمو و لیمو ترش و آب میوه های کارخانه‌ای، غذاهای ادویه‌دار و نوشیدنی های گازدار. چه غذاهایی به کاهش تکرر ادرار کمک می‌کنند؟ غذاهای غنی از ویتامین‌ها مانند میوه‌ها و سبزیجات غیر اسیدی را انتخاب کنید. میوه‌هایی برای سلامتی مثانه عبارتند از موز، غذاهای غنی از فیبر، عدس، لوبیا، تمشک، کنگر فرنگی، جو سبوسدار، جو دوسر و آجیل و بادام میباشد. آیا زنجبیل برای پروستات مفیده؟ زنجبیل در مسدود کردن لیپوکسیژناز 5 که آنزیمی است که باعث رشد سرطان میشه موثره و به خطرات سرطان کمک میکنه و حتی عامل موثری است که و در کوچک شدن تورم پروستات کمک شایانی میکنه. در مطالعات مشخص شده که زنجبیل بر سلولهای سرطانی پروستات از طریق تضعیف رشد سلولهای سرطانی تاثیر میذاره. نقش و خواص خیار بر پروستات چیست؟ خیار سرشار از فلاوونید هاست که ممکنه به سرطان کمک کنه. بر اساس مطالعاتی که در سال 2012 در مجله تحقیقات سرطان منتشر شد، فلاوونید مواد فیستین موجود در خیار میتونه باعث کاهش سرطان بشه. چطور موز به کاهش پروستات کمک میکنه؟ موز به لطف مواد مغذی موجود در آن محافظتی بر پروستات هست.
برخی از این مواد مغذی شامل فیبر، ویتامین C، ویتامین B6 هستند که برای سلامت و کاربرد و عملکرد غده پروستات مورد نیاز هستند. چرا پروستات در شب متورم میشه؟ تورم خوشخیم پروستات در شب به 2 دلیل اتفاق میفته. اول اینکه مثانه به طور کامل تخلیه نمیشه و وقتی مثانه خالی نمیشود ظرفیت آن کاهش پیدا میکنه و سریعتر پر میشه و در نهایت شبها تکرار ادرار به وجود میآید. دومین دلیل اینه که تولید ادرار در هنگام خواب ادامه پیدا میکنه. به طور طبیعی کلیه ها به تولید ادرار در هنگام خواب ادامه میدهند و مثانه رو پر میکنند. شب ادراری ناشی از تورم پروستات است. اما راه‌های علمی و افزایش ادرار برای کسانی که مشکل پروستات دارند کدامند؟ اولین راه اینه که در حین نشستن روی توالت میتوان به ناحیه بین ناف و شرمگاهی ضربه زد. با استفاده از نوک انگشتان میتوان هر 30 ثانیه یک بار به آرامی اما محکم به پوست نزدیک مثانه ضربه زد تا باعث تحریک مثانه شود. طریق دوم این هستش که به جلو خم شوید. خم شدن به جلو هنگام نشستن روی توالت فشار بر روی مثانه رو بیشتر میکنه و در صورت وجود عفونت میتواند آن را به خارج منتقل کند. سومی راه قرار دادن دست در آب گرمه. قرار دادن دست در آب گرم میتونه میل به ادرار رو بیشتر بکنه. فرد باید در حالی که روی توالت نشسته این کار رو انجام بده. اگه توالت نزدیک سینک دستشویی و یا وان باشد فرد میتونه که دستش رو در آب گرم قرار بده. چهارمین روش استفاده از صدای آب روونه. صدای آب میتونه باعث شروع ادرار بشه. فردی که مشکل ادرار داره شیر سینک حمام و یا دستشویی رو باز بکنه. بسیاری از بیماران متوجه شدن که پخش صدای ضبط شده آب جاری نیز میتونه تأثیر بسزایی داشته باشه. پنجمین روش نوشیدن هنگام تلاش برای ادرار کردن هست. نوشیدن آب یا مایعات کم قند دیگر در حین ادرار میتونه باعث ایجاد سریع ادرار بشود. نوشیدنی های کافئین دار یا الکل توصیه نمیشه زیرا باعث کم آبی بدن میشن. روش ششم به تکنیک سالوسا منور معروفه. این تکنیک شامل فشار دادن به سمت پایینه. همینطور استفاده از ساعد دست برای فشار دادن به قسمت پایین شکم نیز استفاده می شود. اما نباید فشار مستقیم به مثانه وارد کنید. این کار میتونه باعث برگشت ادرار به کلیه بشه و باعث عفونت گرده. روش هفتم ورزش هست. ورزش های ساده مانند پیاده روی و یا پریدن های کوتاه قبل از رفتن به توالت تأثیر موثری در شروع ادرار خواهد داشت و باعث تحریک مثانه می شود. روش هشتم ماساژ دادن قسمت داخلی ران می باشد. مالش قسمت داخلی ران در حین توالت می تواند به ایجاد حالت روانی کمک بکنه و فرد باید داخل پای خود را با دست یا انگشت به آرامی ماساژ بدهد و این کار باعث تحریک مثانه می شود. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از ویدیوهای دیگر ما هم دیدن بکنید. خوشحال میشیم که کامنت ها و نظریات خودتون رو در پایین این ویدیو برامون بنویسید. همینطور فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد باشید.